درود بر شما همراه ارجمند. برای پرپشت کردن ریش ابتدا یک لایه جدید ایجاد میکنیم. ابزار براش رو انتخاب میکنیم. روی تصویرمون کلیک راست میکنیم. از قسمت تنظیمات Legacy Brushes رو انتخاب میکنیم. در قسمت Default Brushes براش دونگراس رو انتخاب میکنیم. از منوی Windows براش Setting رو انتخاب میکنم. شیپ داینامیکس رو باهاش کاری نداریم. اسکچرینگ رو من میزان کانتش رو کاهش میدم، روی 1 میذارم. کالر داینامیکس رو فعال میکنیم، راجبش بهتون بیشتر توضیح خواهم داد. ترانسفر رو من اوپاسیتی جیتر رو میذارمش روی 70 و در ارتباط با کالر داینامیکس ابزار آی دراپر رو انتخاب میکنم. از روی ریش نمونه رنگ میگیرم. این رنگ رو برای فورگراندم انتخاب میکنم. برای رنگ بک‌گراندم هم یک رنگ تیره تر که نزدیک باشه به فورگراند انتخاب میکنم. تمام ریش ها یک رنگ نیستن. در قسمت در واقع کالر داینامیکس این باعث میشه که در واقع ما 2 تا ترکیب رنگ برای ریش داشته باشیم. در قسمت براشز من سایز براشم رو با توجه به ابعاد ریشم انتخاب میکنم. من اینجا روی 70 میذارم. روی صفحه کلیک راست میکنم، جهت ریشم رو مشخص میکنم و شروع میکنم روی صفحه براش زدن. اگه جایی لازم بشه سایز در واقع براشم رو کوچکتر کنم کوچکترش میکنم. جایی لازم بشه جهتش رو تغییر بدم همین کار رو انجام میدم. ما میتونیم قبل و بعد از کاری که انجام دادیم ببینیم. امیدوارم از این آموزش جذاب لذت برده باشید.